عبادت او اونچنان عبادتی بود که قدمهای او، پاهای او از ایستادن در محراب عبادت ورم کرد. بخش عمده ای از شبها رو به بیداری و عبادت و تضرع و گریه و استغفار و دعا می‌گذرانید. با خدای متعال راز نیاز می‌کرد، استغفار می‌کرد. غیر از ماه رمضان، ماه شعبان را، ماه رجب را، در بقیه اوقات سال اونطور که شنیدم روز در میان را روزه می گرفت در آن هوای گرم. اصحاب به او عرض کردند یا رسول الله، تو که گناهی نداری، خدای متعال غفر الله لک ما تقدم من ذنبک و ما تأخر، در سوره فتح یغفر لک الله ما تقدم من ذنبک و ما تأخر آمده. این همه دعا و عبادت و استغفار چرا؟ میفرمود افلا اکون عبدا شاکرا، شکرگزار نباشم، بنده سپاسگزار خدا نباشم که این همه به من نعمت داده؟ پیغمبر به مجرد اینکه وارد مدینه شد کار رو شروع کرد. از جمله شگفتی‌های زندگی پیغمبر این است که پیغمبر در مدینه در طول این 10 سال یک لحظه را هدر نداد. 1 ساعت دیده نشد که پیغمبر از فشندن نور معنویت و هدایت و تعلیم و تربیت باز بمانه. بیداری او، خواب او، مسجد او، خانه او، میدان جنگ او، توی کوچه و بازار او، معاشرت خانوادگی او، وجود او هر جا که بود درس بود. عجب برکتی در چنین عمری وجود دارد